بهنام جارایی‌زاده، حقوقدان و روزنامه‌نگار از تورنتو ما رو همراهی می‌کنن. خوش آمدید آقای جارایی‌زاده. چه در مورد برخورد با زنان به خاطر مخالفتشون با حجاب اجباری و چه موضوع سرکوب افراد جامعه LGBTQ حکومت وارد حوزه خصوصی زندگی آدم‌ها میشه؟ بله، در یک حقیقتا همینطور هستش، در واقع تعبیر درستی هستش. شما در یک ذهنیت مدرن سکولار یا در چارچوب یک رژیم حقوقی که به حداقل استانداردهای حقوق بشری قائل هست و پایبند هستش، مسلم روشنه که زندگی جنسی افراد، انتخاب نوع پوشش، رژیم غذایی که استفاده میکنن، بچه داشته باشن بچه نداشته باشن، حیوان خانگی داشته باشن نداشته باشن، کجا مسافرت برن، در واقع چه تفریحی داشته باشن، همه و همه اینا هیچ کدومشون به دولت‌ها ربطی نداره. اما وقتی برمیگردی در نظام جمهوری اسلامی می‌بینی تو این قضیه اینطور نیستش. خود مقامات ارشد نظام جمهوری اسلامی همچین ادعایی هم ندارن. در به باور من در بررسی و تحلیل نظام جمهوری اسلامی و شما صرفا نمیتونید به مثابه یک دیکتاتوری فاسد نظامی نابودگر محیط زیست فقط قلمدادش بکنید. نظام جمهوری اسلامی پیش از این یک استبداد دینی است و به اعتبار این دینی بودنش هم هستش که حاضر هزینه بده بر سر مسائل بسیار ساده‌ای مثل دوچرخه سواری زنان، حضور زنان در استادیوم ها یا انتخاب نوع پوشش. اینا مسائل بسیار ساده‌ای هست، اما جمهوری اسلامی بیش از 4 دهه هستش که استمرار داره، در واقع تاکید داره که این سیاست رو پیگیری میکنه که در حوزه خصوصی زندگی شهروندان، اون چیز مربوط به سبک زندگی افراد هستش، عامدانه دخالت بکنه بر اساس اون ایدئولوژی و باورهایی که بر اساس شکل گرفته. آقای جارایی‌زاده، یکی موضوعی که خود بی‌حجابیه، ولی در بعضی برخوردها ما می‌بینیم که زنان مخالف حجاب اجباری و یا حتی اعضای جامعه LGBTQ متهم میشن به ترویج بی‌حجابی یا به تعبیر خودشون میگن ترویج همجنسگرایی. این ترویج‌ها شما چجوری معناش می‌کنید؟ ببین، همین به کارگیری از عبارت ترویج یا چیزی معادل مثلا اشاعه خودش نشاندهنده به خودی خود نشاندهنده به نوعی ارتجاعی بودن، غیر علمی بودن، پرت بودن افراد و ذهنیت هایی هستش که از این واژگاه به کار میان. ترویج مثل بمانندی اصلا انتخابش گرایش جنسی و نوعی انتخاب میبینن، مثل این میمونن که شما بگین که شما دارین چپ دستی رو دارین ترویج میکنید. گرایش جنسی یک طبیعت انسان ها هستش، متفاوت هستش، طیف مختلفی هم داره و چیزی نیستش که شما بخواید انتخابش بکنید یا بخواید ترویجش بکنید. اما درباره حجاب اجباری، آنچه که میگن که ترویج مخالفت با حجاب اجباری، به نظرم حساسیتشون درست هستش، چرا که جمهوری اسلامی حجاب اجباری رو بخشی از هویت ایدئولوژیک خودش میبینه و مبارزه با اون رو به نوعی هویت ذاتی خودش میبینه. به خاطر این حساس هستش، هزینه میکنه، دستگاه امنیتی رو بسیج میکنه برای برخورد سیستماتیک با کسایی که مخالفت میکنن با حجاب اجباری، و اینو به نوعی چیز مسئله امنیتی برای خودش میبینه به جهت اون خواستگاه های ایدئولوژیک دینیش. آقای جارایی‌زاده، به نظر شما آیا صدور احکام اعدام به خاطر گرایش جنسی و هویت یابی جنسیتی آدم‌ها در سطح بین‌المللی میتونه تبعاتی برای جمهوری اسلامی داشته باشه؟ که خیلی کوتاه توضیح بدید ممنون میشم. بله، من خیلی کوتاه می‌کنم این پرسش شما، با یک مثال بزنم. همین هفته گذشته ابراهیم رئیسی در مخالفت با همجنسگرایی الفاظ یه صحبت کرد، من اینجا تکرار نمی‌کنم، یه صحبت‌های سخیفی رو به کار برد. همین آدم 2 هفته دیگه در نیویورک در مقر سازمان ملل سخنرانی خواهد داشتش. ما در همچین نظام بین‌المللی داریم زندگی می‌کنیم. واقعیتش امری هستش که نظام حقوق بین‌المللی، نظام روابط بین‌المللی متأسفانه همچنان پذیرای همچین افرادی هستش و آنقدر نیروی اجتماعی سیاسی رسانه‌ای وجود نداره که حاکمیتی نظیر جمهوری اسلامی رو به عقب برونه یا حداقل افرادی به نمایندگانش سیستمای دعوت نکنه که در سازمان ملل بیان سخنرانی بکنن.